سلام دوستای خوبم. میخوام امروز طرز تهیه قورمه سبزی رو بگم. مواد لازم برای تهیه قورمه سبزی: سبزی تفت داده شده که بیرون میگیریم نیم کیلو. البته باید خودمون بیایم دوباره سرخش کنیم با زیر خیلی ملایم. شنبیله یه قاشق پر. گوشت گوسفندی 400 گرم. لیمو عمانی 5 عدد. پیاز 2 عدد. لوبیا چیتی 3 پیمانه. برنجم طرز تهیه‌اش رو گفتم بهتون. فلفل قرمز، فلفل سیاه، زردچوبه، نمک. الان میریم برای که لوبیا چیتی رو بخیزونیم. الان میرم آب جوش میذارم تا نیم ساعت خیس بخوره لوبیا چیتیمون. آب که جوش اومد من میریزم نیم ساعت تا لوبیا چیتیش خیس بخوره. دیگه نمیخواد از شب قبل وقتی آب جوش بریم روش، دیگه نمیخواد از شب قبل بخیسونیش، بخاطر اینکه سریع میخوای درست کنید. 2 عدد پیازمون رو خرد میکنیم. پیازها رو به صورت نیم بند خرد میکنیم. نگران اینکه درشته نباشین، چون تو قورمه اصلا پیدا نمیشه، چون اینقدر قول میخوره که اصلا پیازش محو میشه، اونطوری خوشمزه تر میشه. الان میریم برای تفت دادن پیاز. مقدار کم روغن میریزم، زیاد نمیخواد. وقتی پیاز رو سبک شد گوشت رو بهش اضافه میکنیم. زیاد نمیخواد پیاز رو تفتش بدیم. من گوشت رو اضافه میکنم. گوشت رو مایش نمیخواد بیاد ریزش کنیم. این رو گاز کم میکنم. برم سراغ سبزی. برای سبزی این هم تیرش رو کم کردم. گوشت رو تفت بخورم با هم با پیازا. یه ذوق گوشت رو بگیره. یه سرخ شدن. روغن هم میزنیم. سبزی سرخ شده است، آماده است. باید زیرش رو کم کنیم. جلوی گاز رو کم میکنیم تا آروم آروم سرخ بشه. زردچوبه یه مقدار کم اضافه کنم. خورش سبزی زیاد زردچوبه نمیخواد. ذوقش به در حد 2-3 دقیقه تفتش میدم. یه مقدار کم هم به سبزی اضافه میکنم. سبزی باید خیلی با زیر کم خوب تفت داده بشه. خود سبزی به تفت دادن سبزی خوشمزه میشه. حالت یه مقدار با زیر کم، حالت مقداری که رنگش سبزی آب سبزی نگاه کنید. مثلا که سبزی مانند پیدا میکنه. اگه شعله گاز رو زیاد کنید خود سبزیتون حالت تلخی پیدا میکنه. مثلا که با شعله ملایم سبزیتون رو تفت بدین. الان گوشتم آماده است.
دوستم تفت داده شد. الان سبزیمون تفت داده شده. یه حالت نگاه کنید، حالت روغنش سبز رنگ شده. یه معلومه خوب تفت خورده شد. هیچ وقت سبزیتون رو زیرش رو زیاد نکنین. باید توی سبزی بیستین تا رنگش قشنگ بشه. الان من سبزیم آماده است. میخوام شنبیله رو بهش یه قاشق که گفتم اضافه کنم. خب این یه قاشق شنبیله که شنبیله رو بهش اضافه کردم، تفت دادم. باید خاموش کنم چون شنبیله خوش 2-3 دقیقه کافیشه. مرتب تفت دادم این شکلی شد. دیگه الان گاز رو خاموش کنم. سبزیمون تفت داده شد. شنبیله هم حتی اضافه کردم، تفتش دادم. این شکلی شد. یه کافیه. الان فلفل و اینا هم بهش اضافه میکنم. فلفل سیاه به اندازه دلخواه. یه قاشق چای کافیه. فلفل قرمز یه مقداره. خاموش میکنم. خاموش. سبزیمون جا افتاد. الان میریم سراغ گوشت و پیاز. با آب جوش میذاریم یه ربع ساعت گوشت و پیاز هم بپزیم. الان من آبجوش رو اضافه میکنم. کنید آبجوش برقیه، زود پس برقیه به اندازه لازم که رو گوشت رو یک بند انگشت بگیره. نگاه کنید. اگر بخواید میتونید آب جوش رو کامل اندازه دلخواهتون یه اندازه 1 کتری میشه، کتری برقی. اینو بریزید کافیه. نگاه کنید دیگه نمیخواد هی آب اضافه کنید. میذارم 20 دقیقه که بعد لوبیا چیدی باش بپزه. میارم تا تفت نشه. نصفشون کردم. لیمو رو از وسط حساشون در بردم. دیگه هسته ندارم. میگفتم که اینجا که این سبزی رو بیت خورده بوده. من این سبزی گرفتم با آب جوشه تموم شد. آبشو میریزیم. آب روش میگیریم دوباره. تموم. آماده شد برای رنگی چه روغنی انداخته. لوبیا چیزی رو اضافه میکنیم. میذاریم تا 1-1.5 ساعت دیگه لوبیا باش بپزه. اینو میذاریم. لوبیا چیزی که ریختیم توش میذاریم 20 دقیقه بپزه. خب الان من سبزی رو اضافه میکنم. نگاه کن در این حد میشه. خورشتمون رو ببینید. سبزی رو به لوبیا اضافه کنم. لوبیا و گوشت رو اضافه کنم. لیمو هم اضافه میکنیم بهشون. نمک 2 تا 3 تایی چایخوری پر. اگه بازم نیاز شد امتحانش میکنید اضافه میکنید. خب میذاریم الان
ربع ساعت دیگه خورش سبزیمون قشنگ جا بیفته. الان تایم بهش میدیم 15 دقیقه. غذایمون دیگه آماده است. نگاه کنید رنگش چقدر قشنگ و سبز و خوش رنگ شده. دیگه جا افتاده خورش سبزیمون. الان براتون میکشم فیلم میگیرم. طرز تهیه برنج رو بهتون یاد بدم. برنجمون هندیه. من با آب جوش 20 دقیقه آب خیلی جوش 20 دقیقه میذارم خیس بخوره. برنج رو شستم. بعد الان آبی که جوش اومده میریزم رو برنج. دیگه نمیخواد برنج رو یه شب زودتر خیس کنید و اینا. همین که آب جوش بریزید روش برنجتون هم خراب نمیشه، قشنگ قد میکشه و خوب میشه برنجتون. برای کسایی که دانشجوان یا میخوان کار دارن یا وقت نمیکنن میخوان سریع برنج رو درست کنن. آبی که خیلی جوش اومده من میریزم روی برنج. 1 ساعت که موند برنجمون قشنگ قد میکشه. الان من آب برنج گذاشتم آب جوش بیاد. طرز تهیه برنج رو بهتون بگم. نمک 4 تا میریزم. 4 تا خور. بزنیم تو آبش جوش بیاد. به برنجی که خیس کرده بودیم آبو میریزیم. خب میریم سراغ ریختن برنج توی ظرف. آبمون جوش اومده نگاه کنید. میذارم برنج باش جوش بخوره. از 8 دقیقه میریم برای صاف کردن برنج. مقدار کمی آب فلم میریزیم روی برنج. ظرفمون که داغ شد کامل داغ شد زیرشو کم میکنم. روغن میریزم برای تدلیگ. به خاطر که تدلیگتون خوب بشه نباید زیر گازتون رو زیاد کنیم. برنجتون کردم در دیگه میذارم. الان زیر گاز رو کم میکنم. سریع با کم کنید تا نونتون نسوزه. اگه زیاد باشه نونتون میسوزه. رنگش قشنگ طلایی نمیشه. برنج ما آماده شده. طرز تهیه برنجمون بود که بهتون آموزش دادم. دوست داشتید روغن بریزید، دوست هم نداشتید که نه. خب عزیزای دلم اینم از خورش سبزی ما. نگاه کنید رنگش چقدر خوش رنگ و سبز شده. یه خورش سبزی خوب، قورمه سبزی خوب باید رنگش سبز و خوش رنگ باشه. خیلی خوشمزه شده. یک بار امتحان کنید.